جمله چقدر میتونه مهم باشه که هی در طول تاریخ داره تکرار میشه. اصل و معنی این جمله که به شکل‌های مختلف توضیح داده شده اینه. میگه هر چیزی که در درون تو حل نشده باقی بمانه در دنیای بیرون دوباره و دوباره به شکل‌های مختلف ظاهر میشود. یعنی چی؟ مثال میزنم که درکش کنی. دیدی یه سری آدما تو زندگیمون هی تکرار میشن، رابطه سمی پشت رابطه سمی، شریک بد پشت شریک بد و دنیا هی انگار داره کلاه سرت میذاره. چرا اینجوریه؟ خدا باهات مشکل داره، دنیا باهات مشکل داره؟ نه، تو دوران کودکیت یا طرد شدی یا تحقیر شدی و یا نادیده گرفته شدی و یا مشکلات دیگه و این تو وجود تو حل نشده. ذهن ناخودآگاه میاد همون الگوی قبلی رو با شرایط جدید بازسازی میکنه تا بلکه این بار شفا پیدا کنه. ببین این از اون جمله هاست که باید پشتش چادر بزنی و شبانه روز بهش فکر کنی.